صدا رو داری؟ رنه‌ای ها. اینجا من نمره رو دادم 7. اینجا شدت رست رو زدم، ناتی فلورال. سلام به همه ستونای عزیز، امیدوارم توپ برا همیشه سلامت عشق باشید، بترکونید، حالتون ردیف باشه. حاج محمد اومده با کاپینگ فور. امروز بچه ها قراره که یک کاپینگ خیلی حرفه‌ای داشته باشیم و یه توضیح خفن حاج محمد راجع به فرم کاپینگ بهتون بده. فرم SCA. SCA چیه؟ قراره بچه ها این فرمو اینجا من بگیرم، این فرم رو با هم دیگه پر کنیم که Specialty Association of America این فرم رو درست کرده برای کاپینگ و یه بررسی کلی راجع به این فرم ناب داریم که چجوری پرش کنیم و یه قهوه خفنی گذاشتیم رو تیبل. با هم دیگه بریم تمامی کرکتراش که از اینجا از فرگرنس، آروما، فلیور، افتر تیست، اسیدیتی، بادی، یونیفورمیتی، بالانس، کلین کاپ، سویتنس، اوورال تا به تهو پر کنیم با هم دیگه و یه توضیح خفن راجع به این فرم داشته باشیم. قهوه‌ای که امروز قراره تو فرم کاپینگ اصطلاحاً ارزیابیش کنیم برای کشور کاستاریکا. این قهوه‌ای که اینجا چیندم بچه‌ها، این کاستاریکا کاپینگ نوتسش یا طعماش، اتریبیوتسش فلورال، میدیم اسیدیتی، مالیک لایک، میدیم بادی، پلامز اند لینگرینگ افتر تیست. طعمای میوه‌ای و گلی داره. افتر تیستش ماندگار و خیلی نرم و سویته. بچه‌ها پروسس این قهوه این کاستاریکایی که داریم ما نچرال آناروبیکه، مایکرولات و برای دمی رست شده، یعنی کلا اینجا برای دمی میفروشیمش و اینو میخوایم کاپش کنیم با هم دیگه، ببینیم که چه خروجی میده و حالش رو ببریم. اوف برو نگم مرات. آقا کاپینگ چیست؟ یه توضیح حاج محمد راجع به کاپینگ بهتون بده. کاپینگ اتفاقی که اصلا داخل کاپینگ میفته، اصلا کاپینگ به چه دردی میخوره، به صورت کلی کاپینگ قهوه یا ارزیابی قهوه یا ایوالویشن به این دلیل صورت گرفته میشه که شما این قهوه بدونی چه خصوصیت طعمیایی داره، چه ویژگی‌های نابی داره و طبق اون تصمیم گیری کنی. حالا یه اسکوری در نهایت به این قهوه میدن، طبق اون تو صورت بین‌المللی و جهانی به این دلیله که حالا رو اون قهوه ارزش و قیمتش رو میذارن. یعنی میگن آقا این قهوه مثلا اسکورش 87، این ویژگی‌ها هم داره توی مزرعه، توی فارم، این قیمت مناسبه براش. و حالا این کارا رو کیا انجام میدن؟ این کارا رو توسط سازمان جهانی قهوه CQI یه تعدادی کیو گریدر 3 نفر باید باشه. اونجا این قهوه رو کاپ میکنن و جمع‌بندی میکنن، میگن آقا این محصول قیمتش رنجش اینه و به یه فاینالیزیشن یا یه جمع‌بندی نهایی میرسن و قیمت اون رو مشخص میکنن. کاپینگ برای اینه به صورت کلی. حالا امروزه و یه بعد دیگه کاپینگ رو می‌خوایم نگاه کنیم، اینه که شما برای تقویت سنسوری یا پلاتتون چشایی خیلی خوبه که کاپینگ انجام بدید به صورت خارجی، دیلی، روزانه یا تو هفته اگه انجام بدید. کاپینگ باعث میشه که سنسوریتون بره رو به جلو، خارجیش ایمپروو بشید، یاد بگیرید، خودتون رو تقویت کنید و آماده بشید حالا برای کورس‌های خفن‌تر. دوست دارید تو این زمینه پیشرفت کنید و خودتون بیشتر تو زمینه غذا و اینا صفاسیتی میکنید، طعم‌ها رو بهتر بشناسید و عشق میکنید. یکی از سایدهای دیگه کاپینگ اینه که سنسوریمون رو قوی کنیم، خودمون رو پیشرفت بدیم و قهوه‌های بیشتری تست کنیم، طعم‌های بهتری بشناسیم و با قهوه‌های خفن دنیا آشنا بشیم. این فرم همون اولش که بهتون نشون دادم بچه‌ها، یه سری اینجا قسمت داره که توضیحش اولش بهتون دادم و با هم دیگه اینا رو پر می‌کنیم روی این قهوه کاستاریکا که ببینیم چه جوریه. و الان باید چیکار کنیم؟ یه توضیح راجع به این لیوانا بهتون بده حاج محمد. چرا حاج محمد 5 تا چیند؟ اگه میزو دقت کنید من 5 تا فنجون چیندم. 1 2 این 3 این 4 و اینم 5. برای یه سشن یا یه ست کاپینگ 5 تا فنجون من گذاشتم. حالا سوال پیش میاد این 5 تا چرا 5 تا؟ این 5 تا بچه‌ها 5 تاش همین کاستاریکا است. سازمان جهانی قهوه اومده گفته برای هر کدوم، ببینید این برگه 3 تا قسمت داره، 1 2 3، هر کدوم از اینا برای یه قهوه است. یعنی این میشه مثلا قهوه کاستاریکا، این میشه اتیوپی، این میشه کنیا بر فرض مثال. و هر کدوم از این سه تایی که میخواید کاپ کنید به صورت اصولی و حرفه‌ای باید 5 تا لیوان داشته باشه. به دلیل یک کانزیستنسیتی که سازمان جهانی قهوه اومده گفته شما باید این 5 تا رو به ترتیب اصطلاحاً
یه ام رو اینجوری میکشی، ام مخفف محمد، ام از این قسمت 1 2 3 4 5. این امو شما حالا 5 تا چرا باید بزنی؟ به دلیل اینکه یک نواختی قهوه رو متوجه بشی. امکان داره توی یکی این کاپا یه چیز اضافه‌ای باشه که شما اونو احساسش میکنی و باید توی این فرم علامتش بزنی. حالا چیزای اضافه رو میرسیم تو فرم که چی هستش و این باعث میشه که تو ذهن شما وقتی 5 دفعه اینو تست میکنی اتریبیوتس و فلیور نوتا و اون ویژگی‌های قهوه بیشتر تو ذهنتون میشینه که حالا فلیورش چیه، اسیدیتیش به چه صورته، بادیش چطوریه. ولی خب مثلا یه دونه کاپ بذاری خیلی به چشم نمیادش. ولی وقتی این تکرار میشه، همه چی با تکرار بیشتر ملکه ذهن و ملکه سنسوریمون میشه. به خاطر همینه 5 تا گذاشتم. و حالا ممکنه یکی این کاپا داستانی داشته باشه یا نداشته باشه، اون بستگی به طراحی که خودتون میخواید انجام بدید یا کلاسی که میرید داره. این قهوه رو من سوا نکردم. میدونید چی میگم؟ یعنی وزنش رو جدا کردم. در رابطه وزن کاپینگ میخوام بهتون بگم به ازای هر 8 ممیزه 25 8 گرم و 25 شما باید قهوه 8 ممیزه 25 قهوه بریزی. تقریبا 8 گرم قهوه رو بریزی 8 ممیزه 25 گرم قهوه بریزی، باید 150 تا ml آب بزنی بهش. یعنی 150 اصطلاحاً گرم هم بزنی اون ml آب میزنی و نسبتش تقریبا میشه 1 به 18. یعنی به ازای هر 1 گرم قهوه که اینجا ریختی 18 تا آب میریزی. 8 تا 25 قهوه رو آره دیگه 150 تا ml آبو میزنی و اجازه باید بهش بدیم که SCM یه بین 3 تا 5 دقیقه، ولی من حاج محمد تا 4 دقیقه صبر میکنه. 4 دقیقه میریم برای بریک کردن. بعد اینکه پروسه انجام شدش و همه مراحل با هم میریم جلو. کراست رو جمع میکنیم و میذاریم خنک شو، میریم جلو. استپ اول کاپینگ رو که بخوام توضیح بدم، ببینید همش دونه است، من اینا هیچ کدوم آسیاب نکردم. و در رابطه با کشیدنش من ترازو رو گذاشتم از این پاکت کشیدم، هیچ کدومو سوا نکردم. ممکنه دیفکتی توی یکی این فنجونا باشه، من نمیدونم. کشیدم گذاشتم اینجا، اگه باشه تو فرم علامت میزنیم بهتون میگم. و همه اینا دونه است، حاج محمد آسیاب نکرده. در حضور شما عزیزان من آسیاب میکنم. چرا آسیاب نکردم؟ چون اگه قهوه رو آسیاب کنید 10-15 دقیقه وقت دارید استفادهش کنید. نکنید یه سری volatile compounds داره، گازهای فرار داره، میرن اون عطری که تو قسمت فرگرنس اینجا بوی خشک باید بزنید میپره و بهتره که قبل اینکه استارتو بزنیم انجام بدیم. کترا رو چک کنم، جفتش 93. آبی که باید بچه‌ها استفاده کنید برای کاپینگ حتما باید 93 باشه. 94 این 93 اوکیه. تودال دیزالو سالیدز آب نباید کمتر از 100 تا باشه، نیاد زیر 100، بیشتر از 250 تا هم نباشه. بین 125 180 اوکیه. تی دی اس تون آبی که برای این استفاده می‌کنید برای کاپینگ. بوی اضافی نده، افسودنی نداشته باشه، چیزی بهش نزنید، شیرین کننده اینا نزنید. آب اوکی باشه، اصطلاحاً میگن without odor نداشته باشه، بومو نده. و بریم اولین مرحله کاپینگ رو با هم انجام بدیم. سوال پیش میاد اولین مرحله کاپینگ چیه؟ حاج محمد اولین مرحله اینه که این قهوه رو من آسیاب کنم. این 5 تا رو حاج محمد برمی‌داره میاره کنار EK43. صدا رو بنازم حلالت بشه. تو هر کدوم این کاپا بچه‌ها من چند تا دونه تقریبا 3-4 تا دونه قهوه اضافه انداختم. ولی خب این قهوه یکیه. خب کاری که من انجام میدم اینه که اصطلاحاً بهتون یاد داده بودم پرچ، یعنی اینکه چند تا دونه قهوه میندازی این تو. اگه استفاده دیگه شده با قهوه دیگه این استفاده شده، درجه گرایندر رو میذارم رو کاپینگ. درجه گرایند برای کاپینگ تقریبا کورسه، یعنی تو فاز همون فرنچ پرس و ایناست، نه خیلی درشت ولی کورسه. گرایندر رو حاج محمد پرچ کردش که قهوه جا مونده بیاد بیرون. میریم که قهوه کاپینگ آسیاب کنیم. یه آسیاب نابی بزنیم جونم به این عطر. کاستاریکا این دوتا جونم. صدا رو داری؟ رنه‌ای ها. اینم میریم برای پنجمیش. به
خب قهوه الان آماده است. 5 تاش آماده است. 5 تا رو حاج محمد به صورت ام میچینه. ام یاد محمد بیافتید. من محمد رضام، شما یاد محمد بیافتید. ام میچینید. 1 2 3 این گوگلی وسطی است. 4 5 این 5 تا. شما این باکس هم نگاه کنید. این باکس رو بهتون نشون بدم. حالا چرا 5 تاه؟ اینجا قشنگ کاملا واضحه چرا 5 تا. شما این قسمت رو نگاه کنید. یونیفورمیتی، کلین کاپ، سویتنس، این 3 تا قسمت بچه‌ها هر کدومش 5 تا باکس داره. نگاه کنید 1 2 3 4 5 تا. ببینید هر کدوم اینا یونیفورمیتی، کلین کاپ، سویتنس 5 تا باکس داره. یعنی هر کدوم از این باکس ها مختص این لیواناست و شماره اینا 1 2 3 4 5 به ترتیب باکس ها گذاشته شده 1 تا 5. یعنی هر کدوم از این فنجان ها، هر کدوم از این فنجان ها موردی داشته باشه، کلین کاپ نباشه، یونیفرم نباشه، سویت نباشه، اینجا باید علامتش بزنیم. به خاطر همینه که از 5 تا استفاده می‌کنیم. خود فرمم 5 تا گذاشته. یکی از دلایل دیگه‌ش هم که کانسیستنسیش بودش که بفهمیم قهوه چقدر تأثیر مستقیم میذاره رو ذهنمون، بهتر برامون تداعی بشه و حالش رو ببریم. الان ما قهوه رو آسیاب کردیم. به صورت خیلی پروفشنال و حرفه‌ای‌تر باید برای اینا لید بذارید. یعنی چی؟ یعنی یه سری در هستش کوچولو، یا مثلا یه سری کاغذ و اینا، یه سری جا لید ندارن، مثلا همین کاغذهای این شکلی استفاده میکنن. حالا توی مثلا لامینیت شده میذارن روش، حالا اسم تیبل خورده، اسم اون کد اون قهوه خورده، میذارن روش که چیزی به قهوه اضافه نشه تا همه سامپل‌ها آماده شه، آب بیاد بالا، آبو اد کنیم و بریم. و وقتی لیدو برمی‌دارن بچه‌ها پروسه اولین چارتی که اینجا داره قبل فرگرنس آروما یه دونه روست لول سامپله که شما با بو کردن درجه رست قهوه رو اینجا میزنید، حتی با دیدن. چون تو کاپینگ مثلا شما حتی تو کورس کیو هم برید، چراغا یعنی عادیه، نرماله، مهتابیه، شما رنگ قهوه رو میتونید ببینی، بو کنی. دیدن مجاز نیستش، باید با بو کردن شدت رست رو ببینید که تیره است، لایت، میدیومه. این قسمت اول علامت میزنید و میرین سراغ فرگرنس آروما. قبل از تمامی اینها این بالا باید اسمتون رو، تاریخ و تیبل رو بنویسید. الان حاج محمد شروع کن اسم رو نوشتن. حاج محمد، دیت 11/9/2023. تیبل هم میزنم 1. تو سامپل نامبر می نویسم کاستوریکا و بریم که فرگرنس رو داشته باشیم. آروما رو، فرگرنس آروما با هم دیگه توی باکسه بچه‌ها. اینجا فرگرنس و آروما این قسمت، ولی ما فقط الان تو اینجا فرگرنس رو میسنجیم. آروما رو زمانی که آب زدیم خیس شدش، آروما بوی خیسه، فرگرنس بوی خوشیه. میریم که فرگرنس رو داشته باشیم. فرگرنس بچه‌ها، فرگرنسی که من از این قهوه گرفتم اینجا بنویسم، بعدم بهتون نشون میدم. بوهای گلی داشتش، مثلا جازمین لایک و روز لایک و در عین حال که بوی گلی داشتش، بوی شکلاتی و ناتی هم داشتش و شدت این بو رو هم شما باید تو فرم کاپینگتون مشخص کنید. این قسمت یه جایی داره زیر فرگرنس زده درای. شما به بوی خشک شدت میدی، اینتنسیتیه که چقدر شدید بود، بالا، پایین، وسط، و زمانی هم که بهش آب میخوره و خیسه شدتش رو باید اینجا مشخص کنی که چقدر شدت داره. شدتش، اینتنسیتیش بالا، اینتنسیتیش پایینه، اینکریس داشته، دیکریس داشته. اینکریس یعنی بالا رفته یا پایین اومده، دیکریس، و اینجا مشخص میکنید. بوی خوش این قهوه خیلی اینتنس نیستش، خیلی برای من خیلی قوی نبودش. من نرمال رو انتخاب میکنم و درجه رستش هم میدیوم لایت. بوهایی که اینجا نوشتم ناری، فلورال، جازمین لایک، هر چیزی که به ذهنتون میاد به صورت صحیح باید اینجا بنویسید. و یکی از مهمترین اقلامه که تو کاپینگ باید یادتون باشه، نوشته هایی که اینجا مینویسید بچه‌ها باید نمره‌ای که به اون قهوه رو میدید رو ساپورت کنه. یعنی اگه میای اینجا تو فرگرنس و آروما مینویسی که جازمین، روز، رد بری، بلو بری، استون فروتس، چیزای خفن مینویسی، نمیتونی توی اسکور باکست بیای. اینجا باکسی که نمره گذاشته از 6 گذاشته تا 9. 6 از گود شروع میشه، 9 تا 9.75 آوتستندینگ. شما وقتی بیای ویژگی خوب بنویسی برای این قهوه، نمیتونی به نمره بهش بدی مثلا 6.5 7.
وقتی نوشتی کلی چیزای خوب دیسکرایب کردی. دیسکرایب یعنی توصیف کردن. اگه میای چیزای خفن توصیف می‌کنی راجع به قهوه‌ت، باید نمره خفن هم بهش بدی. این خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه. و اگه نه دیسکرایبت پایین بود و بیای دوباره نمره خفن بدی، اونم باز اشتباهه. باید همه چی با هم دیگه همخونی داشته باشه. و نمره فرگرنس آروما رو با هم دیگه میدیم. یعنی الان من فقط نوتسشو نوشتم، اینتنسیتیشو نوشتم تو این قسمت و آبو که اد کردم، بزنم کتری روشن شه. آروما رو هم میسنجم، فرگرنس آروما رو با هم دیگه نمره میدیم. میبینیم که چند میده حاج محمد به این قهوه. دمای آب 93. دو تا کتل آب محمدی رو از زمزم آوردم آبو، بعد گنگش بالاست. میذارم. اینم ترازو و تایمر. خب تایمر رو من استارت کنم. با 2 تا هم تایمر میزنیم که اشتباه نشه. خب حاج محمد آبو بریزه. بسم الله. به به. بچه آب کاپینگ هم باید سعی کنید سریع بریزید. یعنی سریع در این حال که سریع میریزید کل قهوه داخلش رو در بر بگیره. خیلی زمان رو از دست ندید. یعنی منظورم اینه کل قهوه که تو فنجونتونه کامل خیس بشه. چند گرم قهوه استفاده کردیم؟ 8.25 150 ml آب میریزیم. این کاپا فولش 150. یعنی لب به لب که کنیم چه 150. شاید سوال پیش بیاد بگی حاج محمد تو چشمی داری میریزی، ولی اینا رو لب به لب کنی 150 تا. این قسمت هم که قاشقای حاج محمده، کار اداری آبش انجام بدم، داغ خفن باشه. یه کاپ دیگه هم من پر کنم. لوازم مورد نیاز کاپینگ بچه‌ها حتما باید کتل خوب، آب ترتمیز، ترازو، تایمر، قاشق کاپینگ. یکی از مهمترین چیزایی دیگه که الان حاج محمد میاره دستمال کاغذیه. چرا حالا دستمال کاغذی؟ دستمال کاغذی بچه‌ها خیلی نیاز مهمیه. شما بعد اینکه عرضم به خدمتتون هر کاپو میچشید یا هر کاری انجام میدید میشوریدش، بعد با دستمال خوش میکنید، بعد میرین کاپ بعدی. نباید خیس برید داخل کاپ بعدی. الان میریم سراغ بو کردن آروما. قبل اینکه بریک انجام بدیم. تقریبا تایممون شده 1 دقیقه و 50 ثانیه. 1 2 این 3 این 4 اینم 5. خب بوهایی که تو ذهن حاج محمد اومدهشو دوباره اینجا اضافه میکنم. زیر آروما کلاو لایک، بو میخکتور میدادش، فاز میلک چاکلتی بودش. قبل اینکه خیس بشه خشک بودش یه نمور بوی گلی میداد، الان بیشتر ناتیش بارز شده وقتی آب خورده. و همچنان من نمره ندادم. برای خودتون میتونید یه کوچولو تو ذهنتون اون چیز نمره‌ای که مد نظرتون علامت بزنید، ولی پررنگش نکنید که بعد اینکه آروما رو هم سنجیدید با همدیگه جمع‌بندی کنید و نمرتون رو بزنید که بقیه‌تون هم ترتمیزتر و مرتب‌تر باشه. بچه تایم شده 3 دقیقه. حاج محمد قاشق رو آماده کنه برای بریک. بریم ببینیم چجوری بریک میکنیم. از کاپ اول و اصل میده اصل. خب 3 دقیقه و 35 ثانیه. از کاپ شماره 1 دوباره بریک میکنیم. 1 2 3 4 5 5 تاش هم با هم دیگه بریک میکنیم. یه دونه رو بریک نمیکنیم بریم دوباره بعد بیایم. همه باید توی تایم انجام بشه. چرا از 1 میشکنیم؟ چون از 1 آب اد کردیم و وقتی تایمش رسیده شما از 1 شروع میکنی بری کارا رو جلو. خب بچه تایم شدش 4 دقیقه. 3 دقیقه و 55. ما میریم که بشکنیم. به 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 به. اوف. الان دارم حال میکنم. اوف. دیوانه کننده بودش. دوستش داشتم. کراستو که زدم کنار یا اصطلاحاً روکش روی قهوه رو عشق کردم. من فرمو بذارم کنار نفتی نشه. الان باید کراست روی کاپا رو جمع کنیم. به چه صورت؟ 2 تا قاشق کاپینگ میارید، اول تمیزش میکنید کامل، خشکش میکنید. به این حالت 2 تا رو با هم دیگه میچسبونید، وارد ظرفتون میکنید، رو تو میریزید توی ظرف دیگه، بعد دوباره میشوریدش، دوباره خشکش میکنید، به صورت کلی کاپا رو تمیز میکنید. این از کاپ 1. میریم کاپ 2. دوباره همین فرآیند، خشک، خیس، خشک، تمیز. کراس روی 2 رو ور میداره حاج محمد. به این حالت مواظب باشید نریزید تو کاپای دیگه. امکان داره بر فرض مثال توی یکی کاپا دیفکتی چیزی باشه و شما وقتی انتقالش بدی به کاپ دیگه کلا کارو خراب کنید. خیلی خیلی مراقب باشید. و میریم شماره کاپ 3 سراغ کاپ 3. حاج محمد کراس رو ضرب فنی میکنه.
میشورم. اوه دستمال نیفته. اینم کاپ شماره 3. خلاص تمام. میریم کاپ شماره 4. این فرآیند رو کامل انجام میدیم بچه‌ها. میکشیم میریزیم اینجا. یالا ماشاءالله کاملا روش تمیز باشه. میریم سراغ کاپ 5 و فاینال. اینم بشوریمش. به به بسیارم عالی. خب بچه‌ها الان اجازه میدیم که قهوه خنک شه. تو این تایم چیکار انجام میدیم؟ جمع‌بندی نوتایی که نوشتم راجع به فرگرنس و آروما رو اینجا انجام میدم و نمره فرگرنس آروما رو میبنده حاج محمد. خب من به فرگرنس آرومای این قهوه بچه‌ها اینتنسیتی زمان بریکش هم باید بنویسید. من وقتی اینو شکوندم بوش خیلی بهتر بودش از زمانی که خشک بودش. اینتنسیتی یا شدتش بالاتر بود. بچه‌ها اینتنسیتی یا شدتش رو وقتی مثلا اینکریس پیدا میکنه میره بالا دلیلی بر بهتر بودنش نیست. باید بوی خوبی بده. بوی بدی بده زیاد باشه خب نمره بالایی نمیگیره. یعنی هر چیزی شدید خفنه مثلا نمره بالایی نمیگیره. و من نمره فرگرنس آروما این قهوه رو با هم دیگه مجموعاً دادم 7. 7 تو چارتمون یعنی وری گود تا الان. چیز دیگه که الان بسنجیم اجازه میدیم دمای قهوه بیاد رو 70 75. میریم برای تست کردن تقریبا رو 8 دقیقه اوکیه. اگه زبونتون یالا ماشاءالله 7 دقیقه میتونید بزنید مثل الان. و هرچی اجازه بدیم قهوه خنک‌تر بشه دماش بیاد پایین‌تر اسیدیتی و ویژگی‌های خوب قهوه شفافتر و بهتره. ولی تو کاپینگ هم باید داغ بخوری، هم وسط بخوری، هم خنک. 3 جا باید تست کنی. اوکی؟ پس ما الان شد 7:45. حاج محمد کارهای اداری رو انجام بده. من یه ظرف دیگه اضافه میکنم و یه آب جوش میریزم داخلش. چرا؟ چون قاشقم مشی‌تر و تمیزتر باشه. النظافت من الایمان. مثلا قدیم گفتن باید تمیز باشه. استرام میگن ظرف اسپلیت یا توفو میندازن توش. چرا؟ چون کاپ میکنن. قرار باشه قهوه زیادی رو کاپ کنی نمیتونید همشو قورت بدید. مثلا یه تیبل بذارم 5 تا 6 تا قهوه مختلف باشه میشه 25 تا کاپ. اگه بخوای همه رو بزنید در بدن میشید چی؟ از سیستم آسیب میبینید. باید بریزید بیرون. همه رو نمیتونید کاپ کنید. حالا مثلا یه ست باشه اوکیه. اسپلیت هم نکنید. روش آب چیزی بخورید دهنتون تمیز شه. ولی الان اصولش رو میخوام بهتون بگم که به این حالت قاشق رو تمیز میکنید با آب داغ. یه مقدار متوسط خیلی زیاد ور نمیدید میذارید لب دهنتون. به این حالت پروسه کاپینگ شروع میشه. و مهمترین چیزی که وجود داره ترتیب. 1 2 3 4 5 ترتیب خواهش میکنم رعایت کنید. میریم سراغ کاپ شماره 3 4 دوستش دارم. داغش هم دوست داشتنیه. منو برد به کجا؟ خب الان میام تو قسمت فلیور و افتر تیست. نکاتی که طعمایی که به ذهنم رسید رو وارد میکنم که چه طعمایی من گرفتم. با هم دیگه می‌نویسیم. بچه‌ها این قهوه مقداری فروتیه. فاز میوه‌های تروپیکال و آناناسیتور، پایناپل. یه مقدار مزه دراید تومیتو میده. گوجه خشک و این فازا دراید تومیتو. افتر تیستش پایانش تمیزه، کلینه، درای و اگریسیو و استریجنس نیست. یعنی چی؟ یعنی خشک و زننده و هارش و زبونتون رو جمع و اینا نمیکنه. پایان نرمال و تمیزی داره. تو قسمت افتر تیستش کلینه و عرضم به خدمتتون که یک دور دیگه تستش میکنم. نمره فلیور و افتر تیست رو با هم دیگه میذارم و اسیدیتی و بادی و بالانس و این ستا رو با هم دیگه میسنجم. دماش هم اومده پایین‌تر. الان میریم برای فلیور افتر تیست. نکات رو نوشتم. یه دور دیگه. به به. هرچی خنک‌تر میشه محمدی پسندتر میشه. این کاپ ها. بچه‌ها همونطور که میدونید تلخی قهوه به خاطر کافئین و اون الکالویدی که مثلا تریگونلاینه، تلخی جزو ماهیت‌های بارزشه. شما هر قهوه‌ای رو برداری بیاری تلخی جزو ذاتش. و حالا مثلا پروسس‌های این شکلی برمی‌دارن مثلا چیز میزش اضافه میکنن و کربن ماستریشن و داینامیک چری و فازای این شکلی نچرال آناروبیک و اینا میان دستکاری میکنن، قهوه رو خیلی میوه‌ای‌تر میکنن و از نظر من قهوه‌ای باحاله که حالا میوه اینا اوکیه، خیلی مصنوعی نباشه و اون طعم طبیعی شیرینش
توش وجود داشته باشه. مثلا این قهوه کاپ سویته، شیرینه. اونجوری مثلا فکر نکن آبغنده ها، یه مقداری اوکی، یه قهوه نرمالیه، شیرینی ملایمی داره و همه چیش با هم دیگه باید میدونی یعنی ترازو میمونه، باید با هم دیگه برابری داشته باشه. مثلا اینجوری اسیدیتی خفن بالا نباشه، مثلا اینور شیرینی نداشته باشه، مثلا خیلی تلخ باشه، توی یه خط باشه، همه چی با هم دیگه تواضع داشته باشه، عالیه. خب فلیور و افتر تیست حاج محمد، من به فلیور این قهوه 7.5 میدم، به افتر تیستش 7.25 میدم. افتر تیست کلین بودش، اوکیه. 7.25 میشه وری گود. خیلی بزرگش نمی‌کنیم بریم به سمت 8، خیلی هم قهوه رو نمی‌کشیم بیاریمش به سمت 6. 6 هم در صورتی که گوده. ولی خب این قهوه اسپشیالتیه، یعنی اسکور کیوش تقریبا تو همون رنج مثلا 84 5 تو این رنجاست، قهوه پایینی نیستش. میریم سراغ اسیدیتی، بادی و بالانس. بالانس میاد نگاه میکنه آقا تو به ویژگی قبلی مثل فرگرنس، آروما، فلیور، افتر تیست، اسیدیتی چی دادی؟ بالانست از اون مشخص میشه. و بریم که بسنجیم. انتهای فرم کاپینگتون هم یه دونه اوورال دارید که نمره خود کاپره که از نظر تو این قهوه چنده که اونم الان با هم دیگه میرسیم. بریم اسیدیتی بادی رو دیسکرایب کنیم، بزنیم. جونو من اینو قورت دادم، دلم نمیاد بریزم بیرون، حیف و میل میشد. خب اسیدیتی بچه‌ها اینتنسیتیش وسط میدیومه. اسیدیتیشو من مایلد اسیدیتی دیسکرایب میکنم. مایلد و ملوه، نرماله، خیلی بالا نیست و خیلی پایین نیستش. تقریبا هم نمره از نظر من 6.75 و سمت گود تا وری گوده. بادی خیلی خوبی داشت این قهوه کاستوریکا و بادیشو من خیلی سموف و سیلکی، حتی مثلا میشه گفت باتری. بادیش خیلی ناب بود و این قهوه رو میشه برای اسپرسو بیس و میلک فرفج استفادهش کردش. بادیش از نظر من اکسلنت بودش و من به قهوه بادی 8 میدم و لول و اینتنسیتیش بالا بود، خوشمزه و خیلی تو دهن چرب و نرم بود، حال کردم. و اسیدیش هم که مایلد زدم و 6.75 دادم. میرسیم به قسمت بالانس چیزی که قبل به این قهوه نمره دادی. من فرگرنس آروما اومدم 7 دادم، فلیور رو 7.5 دادم، افتر تیست رو 7.25 دادم، اسیدیتی رو 6.75 و بادی رو 8 دادم. میانگین همه این نمره ها رو با هم دیگه بزنی تقریبا میشه 7.5. بین 7.25 تا 7.5 شما میتونید ارزم به خدمتتون که بالانس بدی. من 7.5 میدم و ارزم به خدمتتون که کاپا بچه همش با هم دیگه کانزیستنس بود، دیفکتی تو این کاپا نبودش که بخواد خدشه دار کنه و all of the cups consistent و یه نواخت بوده. حالا سوال پیش میاد حاج محمد، این قسمت خیلی قسمت مهمیه، بهتون نشون بدم بچه‌ها این قسمت خیلی مهمه. خب این قسمت یه دونه یونیفورمیتی داره، یه دونه کلین کاپ داره، یه دونه سویتنس داره. یونیفورمیتی و کلین کاپ به هم دیگه وصلن. اگه دیفکتی توی یکی از این 5 تا کاپ باشه، اون کاپ بستگی به دیفکتش داره. اینجا دو نوع دیفکت داره، یه دونه تینت، یه دونه فالت. تینت 2 نمره کم میشه، فالت 4 نمره کم میشه. شما باید تشخیص بدی اگه دیفکتی تو این کاپا وجود داره چه نوعیه، یعنی خیلی شدتش بالاه، فالت 4 نمره کم میکنی، یا نه شدتش پایینه، نرمال 2 نمره کم میکنی. و یونیفورمیتی یعنی یک دست بودن. شما اگه دیفکتی احساس کنی توی این 5 تا کاپ، اون کاپ رو خط میزنی و اون کاپ یونیفرم نیستش و دیفکت داخلشه. و وقتی اون کاپ یونیفرم نیست یعنی کلین هم نیستش. و نمره این باکس ها بچه‌ها 10 نمره‌ایه، یعنی هر خونه 5 تا 2 نمره است. اگه یک کاپی یونیفرم نباشه 2 نمره اینجا از دست میده، میشه 8. کلین کاپش هم جای 10 2 نمره از دست میده، میشه دوباره چی؟ 8. ممکنه دیفکت شما تینت باشه، یعنی 2 نمره کم بشه. و تو قسمت سویتنس 5 تا کاپو که شما میل میکنید 5 تاش سویته، یعنی اون دیفکت شیرینی رو دستکاری نکرده، ولی شما متوجه شدی یه دیفکت کوچولویی وجود داره اینجا. پس اینجا 2 تا 8 میگیره و تو قسمت سویتنس نمره از دست نمیده و 10 میگیره. ولی اگه دیفکتتون خیلی تاثیرش زیاد بود و یه دیفکت شدید بود، مثلا یه طعم فنولیک خیلی بد میدادش توی کین کاپا، خط میزنید 8 میگیره. کلین هم قاعدتا نیست، 8 میگیره. و سویتنس هم روش تاثیر و افکت گذاشته بود، اونم شما 8 میدی. و 2 6 نمره از اون قهوه اینجا کم میشه به راحتی. و تو این قسمت اینجا
خورده کدوم کاپ، یعنی چند تا کاپ و شدتش. مثلا شما میزنی یک کاپ و اینجا 4 رو علامت میزنی، میگی آقا این فالت بوده. 1 ضرب در 4 اینجا میشه 4. شما اینجا مینویسی دوباره 4 و این 4 از نمره کل باکسات که مثلا شده 84، دوباره اینجا 4 نمره ازش کم میشه و اینجا 80 میگیره. و اگه دیفکتی توی قهوه باشه و دیفکت سنگینی باشه و تأثیر منفی روی قهوه بذاره، قهوه رو واقعا میکشه. به خاطر همینه میگن قهوه اسپشیالتی خیلی دیفکت توشون نیستش، دیفکت‌ها خیلی یواشه، بیشترشون تینت، فالت نیست، قهوه‌های خوبه. بریم این قسمت رو حاج محمد ما تا بالانس نمره دادیم. میایم یونیفورمیتی، کلین کاپ، سویتنس. تمامی این کاپایی که من زدم، ببینید این 1، این 2، این 3، این 4، این 5. بچه این 5 تا کاپ هم یونیفورم بود، یعنی 5 تاش یک دست بود، کانزیستنس، یه نواخت. هم کلین بود، هیچ چیز اضافی توش وجود نداشت، هم سویت بود. پس حاج محمد میاد اینجا به 3 تا باکس یونیفورمیتی، کلین کاپ و سویتنس به 3 تاش 10 میدم. بنویسم اینجا 10 10 10. دو نوع دیفکت وجود داره بهتون گفتم، یه دونش تینت، یه دونش فالته. تینت به ازای هر کدوم این کاپا باشه 2 نمره کم میشه. فالت به ازای هر کدوم این کاپا باشه 4 نمره کم میشه. از فاینال اسکورتون کم میشه. علاوه بر این که اینجا نمره باکسش رو از دست میده که هر کدوم این باکس ها 5 تا 2 نمره است. یعنی اگه بر فرض مثال اینجا یه دیفکت باشه، خب تو این کاپ، تو قسمت یونیفورمیتی و کلین کاپ این 2 نمره از دست میده. شد چقدر؟ 4 نمره. و دوباره میاد تو این قسمت آخر 2 تا خونه خورده. کاپتو میزنی، چند تا کاپ دیفکت داشته؟ یه دونه. تینت بوده یا فالت؟ تینت بوده. 2 تا. 1 ضرب در 2 میشه 2. دوباره از اسکور کلی که اینجا به دست آوردی 2 نمره کم میشه. یه مقدار باید تمرین کنید روش. این ویدیو رو چند دفعه مشاهده کنید، چیز خیلی آسونیه، یاد میگیرید. اصلا چیز پیچیده و سختی نیستش. دیفکت زدن و تینت فالت زدن اصلا چیز پیچیده‌ای نیست بچه‌ها. سریع یاد میگیرید، حالش رو میبرید. چیز دشواری نیست، اصلا هیچ کاری دشواری نداره و هیچ کاری نشدنی نیستش. و حاج محمد سعی کرد اینجا توضیح کامل و سلیس و روون بده که عشق کنید، صفا کنید، به کارتون بیادش. و میرسیم قسمت اوورال. اوورال بچه‌ها نمره کاپره، یعنی من کاپ کردم این قهوه رو و نظر شخصی خودم و طبق اون نمره‌ای که دادم میام اینجا اعمال میکنم. من نظر من این قهوه خیلی خوبی بودش، ولی خیلی واو اکسلنت نبود. یه قهوه وری گود بود، ولی خب مثلا آوتستندینگ و اکسلنت و اینا نبودن نظر من. و بالانسش 7.5 گرفت. منم بهش 7.75 میدم به این قهوه که نزدیک اکسلنته ولی وری گوده. 7.75 اینجا میزنم. دیفکتی نداشته، اینجا 0 میزنم و میایم فاینال اسکورش رو حساب میکنم. فاینال اسکور این داشته باشید. خب بچه‌ها نمره‌ای که دادیم، حاج محمد یه جمع بزنه. 7.75 یه خونه، 3 تا 10 داریم، 30 تا، یه 7.5 داریم، یه 8 داریم، 6.75 داریم، یه دونه 7.25 داریم، یه 7.5، یه 7. مجموعاً میشه بچه‌ها در کل شدش 81.75. اسکور این قهوه شد 81.75، تقریبا 82. حالا مثلا ما گونی این قهوه رو که خریدیم روش زده بودش 83 به اسپانیایی، به اسکور و اینا میگن تازه TAZE زده مثلا 83. حالا اونا میخوان محصول رو بفروشن و حتما هم لزوما کسایی که تو مزرعه حالا کیو گریدر نمیاد اسکور رو بذاره روشون. ولی خب مثلا 83.4 زده بودن، ولی خب از نظر من همون 81.75 تا 82 نیمه، ولی اوکی، قهوه اسپشیالتیه، قهوه خوبیه. و این اسکورایی که میزنن اگه توسط مثلا 3 تا 4 تا کیو با هم یه کاپ بشه و کالیبره باشن و اوکی باشه، خیلی نزدیکتر به حقیقته و از نظر من قهوه خوبیه، اپروو، نرمال، اوکیه. ولی خب مثلا این قهوه رو شما نمیتونی بگی مثلا این قهوه 88 9 اینا، نه، ولی قهوه گود، وری گود، اوکیه. برای نوشیدنی با شیر و اینا همه چی میتونید بزنید. برای دمی هم رست بکنید بسیار عالیه. الان این برای دمیه، بیشتر فروش این قهوه کاستوریکا، برای لاین بروینگ، برای با شیر هم حرف نداره، بستگی پروفایل رستتون داره. این فرم رو با هم دیگه نگاه بکنیم. خب این فرم حاج محمده، اینجا من توضیح حاج محمدی دادم.
بچه‌ها این فرم از قسمت فرگرنس آروما اومده و اینجا من نمره رو دادم 7. اینجا شدت رست رو زدم، ناتی فلورال، اینتنسیتی ها رو مشخص کردم، زمانی که خشک بوده، زمانی که خیس بوده، جاسمین لایک، کلاو لایک، میلک چاکلتی. فلیور رو اومدم 7.5 دادم. اینجا نوشتم فروتی، پایناپل، درایت تومیتو زدم. طعمش خوب بوده، وری گود بوده. افتر تیستش هم 7.25 دادم، کلین بوده. اسیدیتیش مایلد بود، خیلی های نبودش. 6.75 دادم، گوده. بادیش خب خیلی برای من خوب و جذاب بودش، اکسلنت دادم 8. اسموث سیلکی باتری، یونیفورمیتی کلین کاپ، سویتنس ستاش 10 رو گرفت، کامپلیت نمره رو گرفت. بالانسش یعنی ساپورت قبل نمرهایی که داده بودم قبل 7.5 گرفت. کانزیستنس اوورالش هم دادم 7.75 که اینجا نوشتم، اینجا باید می نوشتم 7.75 که این نمره همه اینجا جمع میشه شده 81.5. اینجا باید تو این باکس بنویسی 81.75. 81.75 میاد اینجا دیفکت شما کم میشه. من دیفکتی نداشتم، اینجا 0 زدم و این 81.75 دوباره اینجا مینویسی، اینجا میشه 81.75 فاینال نمره. و هر کدوم این سطرها که میبینید برای یک قهوه است. 2 تا قهوه دیگه این فرم جا داره توش پر بشه. SCA کاپینگ فرم. امیدوارم از این ویدیو استفاده کافی رو ببرید تو کاپینگ، به دردتون بخوره. کاپینگ های نابی بزنید، عشق کنید، تنتون سلامت باشه، سرتون شاد باشه، بتره کنید. خیلی خیلی دوستتون دارم. امیدوارم هر جا هستی حالتون توپ و خوب باشه، قهوه یادتون نره. تا ویدیوهای بعدی با حاج محمد، سابسکرایب یادتون نره. دوستتون دارم، میبینمتون. خدافظ.